با این زنهای مطلقه هرگز ازدواج نکن. با این زنهای مطلقه که بهشون خیانت شده هرگز ازدواج نکن. با این زنهای مطلقه که به این دلایلی که تو این ویدیو دارم بهت میگم بهشون خیانت شده هرگز ازدواج نکن، چون این رفتارهایی که داره ممکنه باعث بشه تو هم بهش خیانت بکنی. احتمالش خیلی بالاست که رابطه شما هم نافرجام بمونه. در کل وقتی با کسی که مطلق است میخواین ازدواج کنی، چه زن با مردی که طلاق گرفته میخواد ازدواج کنه، چه مرد با زنی که مطلق است میخواد ازدواج بکنه، هیچ فرقی نمیکنه. هر دو باید به اندازه کافی گذشته طرف رو جستجو بکنن، گذشتهشون رو از این لحاظ که چرا جدا شدن، دلیل جداییشون چی بوده و این از واجبات هستش. بعد از اینکه دلایل رو جستجو کردن حتما باید زیر نظر یه مشاور برن و ازش برای ازدواج موفق کمک بگیرن، چون گفتم که از واجباته که دلایل طلاق بررسی بشه. دلایل طلاق خب خیلی موارد میتونه باشه، اما تو این ویدیو همونطور که فکر کنم متوجه شدین میخوام از اون دسته از خانمایی بگم که بهشون خیانت شد و به این دلیل جدا شدن و اینکه چرا بهشون خیانت شده رو میخوایم بررسی بکنیم. چه رفتارهایی داشتن، چه اخلاقایی داشتن، چه الگوی رفتاری ثابتی توی اینها وجود داشته و تغییر نکرده که اون زندگی رو به خیانت کشیده. بریم که مفصل همه رو میخوام براتون توضیح بدم. مورد اول خانم‌هایی که خیلی بیش از حد کنترلگر هستن. اینکه همش از همسرشون میپرسن که کجا میری، کی میای، چرا اونو پوشیدی، اینو نپوشیدی، کی بود زنگ زد، چی گفتین، چرا اینو گفتی، چرا اون ساعت هر چی زنگ میزدم اشغالی میزدی، یا هر جمله‌ای که تهش مضمون کنترل کردن رو داشته باشه و در واقع به همسر سیگنال اینو بده که اون داره کنترلش میکنه، واقعا خسته کننده است. افرادی که کنترلگر هستن زندگیشون دیر یا زود از دست میره. بالاخره هر انسانی پیمانه صبری داره دیگه. شما هم پس اینو باید بدونی که وقتی از طرف همسرت زیاد کنترل میشی دقیقاً احساس خفگی بهت دست میده، احساس عدم آزادی بهت دست میده، انگار که توی یک زندون هستی که داری دست و پا میزنی. کسی هم که توی زندونه قطعاً برای آزادی خودش تلاش میکنه، به فکر فرار میفته. حالا این فرار یا ختم میشه به طلاق عاطفی که کلاً خودش از همسرش کنار میکشه و انگار به اجبار فقط روز و شب میکنه، یا اینکه این فرار ختم میشه به خیانت و در واقع رابطه با یه مرد یا زن دیگه که اونجا آزادی رو احساس بکنه. نمیخوام توجیه بکنم خیانت رو، خیانت تحت هیچ شرایطی قابل توجیه نیست، اما دارم از اونچه که بر این فرد میگذره تا به این نقطه و به این واکنش برسه صحبت میکنم که پرواضحه که در این شرایط احساس نداشتن اعتماد و در واقع فشاری که روش هست ناخودآگاه اون فرد رو به سمت کنکاو در رابطه‌ای میبره که توش این اعتماد نداشته رو دریافت بکنه، توش این امنیتی که ازش دریغ شده رو لمس بکنه و از همه مهمتر آزادی که نداشته رو چنگ بزنه. یافتن آزادی رابطه توی یه جای دیگه تا از اون حس خفگی نجات پیدا بکنه و احساس بکنه که حالا دیگه آزاد هست. خب پس با این توضیحات اگر با مرد یا زنی که مطلق است وارد رابطه شدین و ریشه طلاق رو در این نقطه کشف کردین که ایشون زن یا مرد بسیار کنترلگری بوده و نتیجه رابطه رو به خیانت و بعد هم طلاق کشونده، بدونید که ممکنه این اتفاقات توی زندگی جدید هم تکرار بشه و این چرخه تلخ دوباره اتفاق بیفته، چون این مسائل، این اخلاق‌ها، این کنترلگری‌های وسواسگونه باید در اون مرد یا زن حل شده باشه تا اتفاقات تکراری رو رقم نزنه، وگرنه بیشک دوباره این اتفاقات تکراری رقم میخوره و این دفعه قربانیش شما هستی. پس حتما واجبه که این موارد رو جستجو بکنی. مورد بعدی خانم‌هایی که ازدواج کردن، چند سال از ازدواجشون گذشته ولی هنوزم که هنوزه به گذشته طرف، به گذشته همسرشون خیلی وسواسگونه وارد میشن و یه سوالهایی میپرسن که اونو کلافه میکنن. به حریم خصوصی یه سری از مسائلی که خیلی شخصی هستن و در واقع مربوط به خیلی گذشته دور هست وارد میشن و وسواسگونه چنگ میندازن و اطلاعات میخوان بیرون بکشن. شبیه این که میخوان مو رو از ماست بکشن بیرون، میخوان ریز به ریز، لحظه به لحظه از گذشته طرف مقابل اطلاعات جمع بکنن. خب این حد از کنکاوی توی گذشته یه نفر میتونه باعث بشه که اون امنیت روانیش به هم بریزه. سوالات و جستجوگری هایی مثل این که چند تا دوست دختر داشتی؟ باهاشون همبستر شدی؟ چند بار همبستر شدی؟
چند بار تو هفته با هم بودین؟ اولین رابطه تو کی تجربه کردی؟ دیگه وقتی چند وقت از زندگی گذشته تا این حد به جزئیات نفوذ کردن، در واقع سیگنال پلیس و بازرسی رو به طرف مقابل میده دیگه. انگار که داری تلاش میکنی که جاسوسی بکنی که یه سرنخ گیرت بیاد که بتونی اون سرنخ رو تبدیل کنی به یه پتک و هی بکوبی توی سرش. و اینجوریه که باز هم همون احساس زندانی بودن، احساس خفه شدن بهش دست میده و در واقع دوباره اینجوری میشه که دنبال فرار میگرده. یکی از همین راههای فرار هم چیه؟ خیانت هستش. مورد بعدی کسایی که کمالگرایی میکنن. خانم‌هایی که خیلی کمالگران، در واقع توقع دارن که همسرشون هیچ نقص و هیچ ضعفی نداشته باشه. وقتی که زن یا مرد کمالگرا باشن، سطح توقعشون بالاست. ناخودآگاه با رفتارشون به طرف مقابلشون احساس ناکافی بودن رو میدن. واقعا احساس ناکافی بودن حس بدیه، حس خیلی شرم‌آور و چندشی هست که توی یک آدم به وجود بیاد. ببینید آدم‌ها کلاً بر اساس حسی که بهشون دست میده عمل میکنن. پس وقتی که احساس ناکافی بودن میکنه، حس میکنه که خب هیچ وقت نمیتونه انتظارات همسرش رو برآورده بکنه و این باعث ناامیدیش میشه، باعث فشار روانیش میشه، باعث میشه کوچیک بشه، باعث میشه همیشه احساس خار بودن بهش دست بده. از طرفی هم آدمایی که کمالگرا هستن، هر کاری که براشون بکنی باز همون احساس رضایت کامل رو ندارن، همیشه احساس نارضایتی رو اونا میبینی. پس آگاه باش، اگر میخوای همسری یه فردی کمالگرا بشی، اینجوری میشه که قطعا تمام تلاشتو میکنی که رضایتش رو جلب بکنی، اما وقتی میبینی نمیشه ناامید میشی. متاسفانه وقتی از سمت یک زن یا مرد کمالگرا با این همه تلاش هیچ وقت مهر تایید رو نگیری، هیچ وقت نتونی اون تایید رو دریافت بکنی، این نیاز تایید شدن در شما ارضا نشده باقی میمونه و شما ممکنه که ممکنه، حالا باز گارد نگیرین که نه ما اهل خیانت نیستیم ما فلان. از شما نمیگم، از شمایی که انقدر به خودت مطمئنی نمیگم، برم کلیاتو میگم، دارم میگم یعنی هر کسی ممکنه که این اشتباه رو بکنه، ممکنه که بلغزه، ممکنه که دوام نیاره. الان دارم به شما میگم که ممکنه که به اشتباه برای ارضا شدن این نیاز دنبال رابطه دیگه‌ای بگردی، دنبال جایی بگردی که حس کنی برای شریکت کافی هستی، حس کنی برای شریکت کاملی، حس کنی که براش مورد تاییدی، تا بلکه به آرامش برسی، تا بلکه این نیازی که در تو ارضا نشده رو چنگ بزنی و آروم بشی. امیدوارم حتما این موارد رو جدی بگیرین. پس با کمی تحقیق، با کمی کنکاو، با کمی تأمل میشه همه این موارد رو کشف کرد تا بعداً در حسرت و پشیمونی نموند. مرسی که تا آخر ویدیو با ما همراه بودین. اگر همراه جدیدمون هستین کانال رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله کنارش رو هم فعال بکنید تا به محض آپلود ویدیو نوتیفیکیشن براتون بیاد. اگر ویدیو براتون مفید بوده برای دوستانتون شیر بکنید که اونا هم استفاده بکنن. با لایک ویدیو از ویدیو حمایت بکنید و با یک کامنت پر انرژی منو برای ساختن ویدیو بعدی تامین بکنید. بازم مرسی از همتون، دوستتون دارم. خدا یار و پشت و پناهتون.